پوریا زراعتی، مجری مشهور شبکه ایران اینترنشنال که در ماه مارس مورد حمله با چاقو قرار گرفته بود، به دلیل نداشتن امنیت انگلیس رو به مقصد نامعلومی ترک کرد و گفت باید خودم و خانوادم به جای امنی بریم. لندن دیگه برای من و خانوادم جای امنی نیست. روزنامه گاردین هم این خبر رو تایید کرده. با ما همراه باشید که در ادامه به جزئیات این خبر میپردازیم. اما قبل از هر چیز لطفاً همین الان تا یادتون نرفته برای حمایت از ما ویدیو رو لایک و کانال رو سابسکرایب کنید. زنگوله کنارش هم بزنید تا از ویدیوهای بعدی ما زودتر با خبر بشید. پوریا زراعتی روز سه‌شنبه با منتشر کردن پیام‌هایی در شبکه‌های اجتماعی به خروجش از انگلیس اشاره کرد و اعلام کرد لندن نمیتونه در برابر تهدیدات ایران امنیتش رو تضمین کنه. به خاطر همین تصمیم به ترک انگلیس گرفته و به همراه خانواده‌اش مهاجرت کرده تا در مقابل اتفاقات احتمالی در امان بمونه. پوریا مدعی شده استراتژی دولت انگلیس در مقابل ایران باعث شده که تهران بتونه با کمترین پیامدها به فعالیت در خاک انگلیس بپردازه. در گزارش روزنامه گاردین که توسط رسانه‌های دیگه هم منتشر شده اومده بود که زراعتی به اسرائیل فرار کرده، اما در نسخه کنونی روزنامه انگلیسی گاردین نامی از اسرائیل دیده نمیشه. این خبر در رسانه‌های عبری از جمله معاریا هم منتشر شده. اما طبق گزارش روزنامه گاردین، پوریا زراعتی که دلش نمیخواست محل جدید اقامتش مشخص بشه گفته جایی که الان در حال حاضر هستم و زندگی میکنم کمی امن‌تره و بین پلیس بریتانیا و پلیس اینجا ارتباطی برقرار شده. اونها از وضعیت من مطلع هستند و اقدامات اضافی برای اطمینان از ایمنی من انجام دادن. و پلیس ضد تروریسم انگلیس همچنان در حال بررسی این حمله است. پوریا زراعتی به نگرانیاش درباره امنیت خودش و خانواده‌اش اشاره کرد و از همه کسانی که در این مدت از اون و خانواده‌اش حمایت کردن تشکر کرد و اعلام کرد که همچنان به فعالیت‌های حرفه‌ایش ادامه میده و از افشای حقایق و مبارزه با ظلم و فساد دست نمیکشه. بعد از حادثه‌ای که برای پوریا زراعتی اتفاق افتاد، کاردار وقت ایران در لندن هر گونه ارتباط با ماجرای حمله به پوریا زراعتی رو تکذیب کرد. سید مهدی حسینی متین در پیامی در شبکه اجتماعی ایکس نوشت این کاملا عجیب و سوال برانگیزه که روزنامه تلگراف 3 ساعت بعد از حادثه و قبل از هر گونه گزارش رسمی بدون مدرک صراحتاً ایران را متهم کرده، مگه اینکه اونها از قبل توسط عاملان و توطئه‌گران مطلع شده باشند. ما هر ارتباطی با ماجرای این به اصطلاح روزنامه نگار رو تکذیب میکنیم. شبکه تلویزیونی ایران اینترنشنال اعلام کرده بود که پوریا زراعتی مجری این شبکه روز جمعه 10 فروردین هنگام خروج از خونش در لندن هدف حمله چند فرد ناشناس قرار گرفت و به بیمارستان منتقل شد. پوریا زراعتی زمانی که وضعیت جسمانی و سلامتیش به شرایط پایداری رسید از بیمارستان مرخص شد. پوریا روز حادثه با خانواده‌اش برای قدم زدن به یکی از خیابون‌های مرکزی لندن رفته بود که فرد مهاجم به اون نزدیک شد و بعد به صورت ناگهانی بهش حمله کرد. زراعتی از ناحیه بازو و شکم دچار جراحت شد. پلیس لندن برای شناسایی و دستگیری فرد مهاجم تحقیقاتش رو شروع کرد، اما فرد مهاجم هنوز شناسایی نشده. ایران اینترنشنال گفته بود که این اولین بار نیست که خبرنگاران ایرانی ساکن لندن با تهدید روبرو شدند. شبکه ایران اینترنشنال که به پوشش اخبار و مسائل ایران میپردازه ادعا کرد که حکومت جمهوری اسلامی ایران همواره خبرنگاران و مجریان ایران اینترنشنال رو به جاسوسی و همکاری با دشمنان ایران متهم کرده و از هر فرصتی برای ایجاد ترس برای اونا استفاده میکنه. تهدیدات شامل پیام‌ها و تماس‌های تلفنی و حتی حملات فیزیکی بوده، به طوری که بعضی از خبرنگاران و مجریان این شبکه مجبور به ترک لندن شدند و به کشورهای دیگه پناهنده شدند تا از خطرات احتمالی در امان بمونن. پوریا زراعتی هم از جمله خبرنگارانیه که مجبور به فرار شده.
پوریا زراعتی قبل از کار در ایران اینترنشنال با شبکه من و تو همکاری میکرد. همینجا باید بهتون بگم که یه خبر خوب و قطعی و موثق از بازگشت شبکه من و تو با پلن و برنامه‌های جدید که امید و سالومه هم رسما تاییدش کردن براتون کامل توی ویدیو قبلی گفتیم. مطمئنم خیلیاتون رو خوشحال میکنه. پیشنهاد میکنم از دستش ندید. لینکشو این بالا و انتهای همین ویدیو براتون میذارم. راستی میدونستید سینا ولی الله هم قراره برگرده؟ جزئیات این خبر رو هم میتونید توی کانال ببینی. پوریا زراعتی با شرکت در برنامه بفرمایید شام همکاری در من و تو رو شروع کرد. اوایل فقط به عنوان یه مجری ساده فعالیت میکرد، ولی به مرور زمان توی کارش پیشرفت خوبی داشت و تونست سردبیر اتاق خبر بشه. همکاریش با پانتئا مدیری باعث به وجود اومدن شایعاتی از جمله رابطه صمیمی و ازدواجش با پانتئا شد. اما پوریا زراعتی با منتشر کردن عکس همسرش الدوز رضوانی به این شایعات پایان داد. همکاری پوریا با شبکه من و تو خیلی طولی نکشید و زراعتی با من و تو قطع همکاری کرد و به شبکه ایران اینترنشنال رفت و گفت بعد از 11 سال از تهیه کنندگی و سردبیری اتاق خبر و اجرای برنامه هفتگی استعفا دادم. توضیح علت این تصمیم در قالب یک متن برای من آسون نیست و باید بگم ترکیبی از دلایل شخصی و کاریه. احساس میکنم برای پیگیری چالش‌های جدید حوزه کاری خارج تلویزیون و مطالعه دقیق‌تر شرایط ایران به زمان زیاد و آزاد نیاز دارم. نگاه من به خبر و تولید محتوا طوریه که احساس کردم کمک من برای جلو بردن بخش خبر مفید نیست و حضورم کمکی به این مجموعه نمیکنه. اما خیلیا دلیل اصلی رفتن پوریا رو اختلاف با خود شبکه و کیوان عباسی میدونستن. کیوان عباسی به زراعتی گفته بود که دیگه نمیتونه سردبیر باشه و پوریا هم ترجیح داد که کلاً اونجا رو ترک کنه. پوریا زراعتی یکی از گویندگان شبکه من و تو که سابقه سردبیری و تهیه کنندگی اتاق خبر و از مجریان فعال حرف آخر در شبکه ایران اینترنشنال بوده گفته میشه برای پیشرفت دوره کاریش به بهاییت تغییر دین داده. از قضا از طرفداران سرسخت جامعه همجنسگرایانه و توی برنامه‌ها به قطع گفته که باید از اونها مخصوصا در ایران حمایت بشه و این حق رو بهشون بدن که آزادانه و به راحتی بتونن زندگی کنن.